بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، ما در برنامه گذشته به یک بحث اشاره کرده بودیم و میخوایم که او را تعقیب بکنیم. عنوان موضوع گذشته ما رشد عقلی بشر بود و این رابطه ما صحبت ها کردیم، ولی امروز او را میخوایم تعقیب بکنیم به دنباله برنامه گذشته ما که خداوند متعال بهترین نعمت برای انسان داده است. اون نعمت عقل است. عقل یک نعمت است. عقل انسان نعمت است. لذا در کتاب‌های فقهی و در مسائل احکام، عقل یکی از شرایط احکام تکلیفی هست. در مسائل فقهی عقل یکی از شرایط احکام تکلیفی هست. مثلا وقتی که ما میگیم نماز بالای کی فرض هست، یکی از شرایط نماز عقل هست و عکس عقل چیست؟ دیوانگی هست. کسی که عقل ندارد او رو دیوانه میگوید. روزه یکی از شرایطش چیست؟ عقل هست. حج یکی از شرایطش عقل است. حتی در معاملات هم چیست؟ یکی از شرایطش عقل هست. یعنی معاملات شخص دیوانه چیست؟ قبول نمیشه. چرا که او نمیتواند تصرف بکند و یا عقد بکند در بین دو شخص یا با یک شخص دیگری. چرا؟ به خاطر از که این انسانی که او را ما دیوانه میگویم یا کسی که از نعمت عقل بهره مند نیست، او نمیتواند که تصرف درست بکند. شاید یک کار انجام بدهد ولی این کارش چی است؟ یعنی کار کامل نخواهد بود و یا کار مفید نخواهد بود. لذا عقل یکی از شرایط احکام تکلیفی هست در خیلی مسائل، در عبادات و در معاملات. لذا از ویژگی های انسان عقل است. دوستا، از ویژگی های ما انسان ها چیست؟ عقل است. عقل است که توسط از او ما خیر و شر تفکیک میکنیم. عقل است که توسط از او ما خوب و بد میشناسیم. عقل است که توسط از او ما چی میکنیم؟ این جهان آباد میکنیم. عقل است که توسط از او ما به این تکنولوژی پیشرفته دست پیدا کردیم، دسترسی داریم. پس عقل بهترین نعمت است. دوستان، عقل بهترین نعمت است. رشد عقلی بشر ای هم یکی از نعمت‌های الهی است و یکی از جریانات طبیعی این جهان هست. وقتی که ما در رابطه به مسائل عقل صحبت میکنیم، به این معنی است که این به عموم بشر تعلق میگیرد، به عموم انسان ها تعلق میگیرد. مثلا ولو که مسلمان است یا غیر مسلمان است، امروز شما میبینید امی ترقی و پیشرفتی که انسان ها و بشر دارن، مسلمان نیستن اکثرشان، ولی بسیار به مرحله پیشرفته تکنولوژی و پیشرفت و ترقی اونها چید که رسیدن، به خاطر از اینکه از عقلشان استفاده کردن. عقل خود به کار انداختن. عقل خود به کار انداختن تا توانسته باشن یک خدمت بزرگی را برای بشریت تقدیم بکنن. این چیز؟ این همون عقل است که خداوند برای انسان ها داده است. و یکی از مثلا ضعف مسلمان ها را اگر ما بگویم، ما مسلمان ها واقعا در عصر فعلی خیلی مردم پسرفته هستیم، پسمانده هستیم. امروز یک شخص غیر مسلمان وقتی که در بعد علمی یا بعد تکنولوژی ترقی و پیشرفت میکنه، چرا مسلمان ها نمیکنه؟ بجای از اینکه پا یک دیگر را بزنیم، بجای از اینکه یکی دیگر را نابود بسازیم، باید ما در بعد پیشرفت و ترقی باید دسترسی بیشتری می داشتیم. در این میدان باید ما پیش قدم می بودیم.
از همه، به خاطر از اینکه ما مسلمان ها کتابی داریم که او را قرآن میگوین و این کتاب بزرگی هست، هم علم هست، هم دین هست، هم زندگی هست، هم تکنولوژی هست، هم سبب نجات ما انسان ها و بشریت هست. در قرآن کریم هر چیز است. یک از شبهات غیر مسلمان است که اسلام متهم میکنه که اسلام تنها دین عبادت است. نه خیر، اشتباه هست. درست است که اصل یعنی آفرینش ما انسان عبادت خداوند است. عبادت چیست؟ یک مفهوم عام است که شامل تمام اعمال ما می شود، تمام اقوال ما می شود. چرا که انسان مثل که به کار زشت ناپسند گناه محاسبه می شود، همچنان به کار نیک انسان ثواب می گیرد، اجر می گیرد از جانب خداوند. پس تمام زندگی ما عبادت شد. مثل که به گناه انسان مجازات می شود، همچنان به اعمال نیک انسان چی می شود؟ یعنی ثواب می گیرد. پس اسلام دین عام و شامل است تمام ابعاد زندگی ما را. لذا دوستان عزیز، در مسائل عقلی این مسئله به عموم بشریت و عموم انسان ها چی میگیره؟ تعلق میگیره، تنها به مسلمان ها تعلق نمیگیره. پس رشد عقلی بشر دوستا یعنی افزایش دقت و درک و شعور انسان بیش از پیش اعجاز آمیز بودن خلقت در حالی که پدیده خارق العادت نیست روی نداده است، اما هستی معجزه خیلی بزرگی در این جهان هست. ببینید دوستان عزیز، یعنی ما در رابطه به رشد عقلی بشر صحبت میکنیم. در چی؟ در بعد آفرینش این جهان، در رابطه به آفرینش این جهان. ببینید هستی که خداوند ایره آفریده هست با تمام کائناتی که در این هستی هست، خرد است، بزرگ است، زنده است، جماد است، نبات است، دیگه چیز هست که در روی زمین ما میبینیم یا در این جهان هست. این هستی را کی آفریده است؟ خداوند آفریده است. با تمام کیفیتش، با تمام بزرگیش، با تمام نظمش، با تمام زیباییش. آفریدگار این آفرینش و مخلوقات کی است؟ خداوند است. خداوند آفریدگار این هستی است. پس وقتی که خداوند آفریدگار این هستی شد، بر ماست که عقل خود به کار پرتیم تا این جهان را بشناسیم و خالق جهان را بشناسیم. در قرآن کریم خیلی آیات هاست دوستا که خداوند ما انسان ها را متوجه می سازد که ای انسان، بر تو نعمت دادیم که از اون نعمتت استفاده کو. مثلا یک آیه است در قرآن کریم، خداوند متعال می فرماید افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. چرا اونها در قرآن تدبر نمی کنن؟ آیا قلبهایشان بسته شده؟ آیا بالای قلبهایشان قفلهای هست که او را بسته کردن؟ نه خیر. چرا تدبر نمی کنن در قرآن وقتی که اونها منکر هستن از وجود خداوند، منکر هستن از رسالت پیامبر صلی الله علیه و سلم، منکر هستن از چی؟ از قرآن کریم که این کتاب الهی است. چرا تدبر نمی کنن؟ بیاین قرآن مطالعه بکنین، قرآن بخوانین، مطالب قرآن مطالعه بکنین که خداوند متعال در قرآن چی فرموده است. آیا این شده میتونه که کتاب مخلوق باشد؟ نه خیر. پس این کتاب خالق هست. قرآن کتاب خالق است. در آیه دیگر خداوند متعال میفرماید که و فی انفسکم افلا تبصرون. در خود بندشین ای انسان ها، چرا شما بصیرت ندارین؟ چرا عقل ندارین؟ و در آیه متعدد خداوند متعال برای کفار میگوید، برای کسانی که منکرین هستند از وجود خداوند، افلا تعقلون، افلا تعلمون، افلا تشعرون، افلا تبصرون. هیچ چیز بصیرت ندارین، علم ندارین، شعور ندارین، عقل ندارین. افلا تعقلون چی معنی؟ یعنی چرا شما از عقلتان کار نمیگیرین؟
اگر عقل انسان از عقلش کار گرفت بدون شک او خداوند را مشناسد. در سوره غاشیه خداوند متعال چی میفرماید؟ در اخیر سوره الغاشیه: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت. در اینجا واژه چیست؟ واژه قرآن کریم افلا ینظرون. چرا اونها نگاه نمی کنن؟ به شتر چگونه خداوند او را آفریده است، به آسمان ها چگونه خداوند او را بلند ساخته است، به کوه ها چگونه خداوند او را میخ ساخته است در زمین، و به زمین چگونه خداوند او را هموار ساخته است. یعنی در اینجا افلا ینظرون خداوند متعال این واژه را در قرآن بیان کرد. ینظرون به معنای چیز؟ به معنای استفاده از عقل به خاطر شناسایی این مخلوقات الهی. استفاده از عقل به خاطر شناسایی این مخلوقات الهی. این چیز این عقل است دوستان. این عقل است. لذا یکی از ویژگی های عقل دوستان عزیز است که عقل انسان ها به مرور زمان رشد می کند. به مرور زمان عقل انسان چی می کند؟ رشد می کند و رشد عقلی انسان ها دلالت به چی می کند؟ به شناسایی این جهان می کند که انسان هر قدر عقلش رشد کرد به همون اندازه انسان پیشرفت ترقی می کند. انسان چی می کند؟ پیشرفت ترقی می کند. حالا اگر شما ببینید بعضی مردم خصوصا کسایی که در بخش علم و دانش و در بخش های مثلا مطالعه اونها چی کردن بیشتر ترکیز دارن، اونها انسان های بسیار پیشرفته هستن. استفاده میکنن از تجربه های دیگران، از علم دیگران و او را چی میکنن؟ در زندگی خود پیاده میسازن. خصوصا در بعد علمی، در بعد تجربی. مثلا علم طبابت یک علم تجربی هست. علم طبابت یا علم پزشکی یک علم تجربی هست. طبابت چی معنی دارد؟ مثلا فلان بیمار شد، علاج بیمار چی است؟ این چیز و آن چیز است. فلانی بیماری قابل عمل هست، یعنی باید عملیات شود. این دارو برای این بیماری هست. یک تجربه شد. یک تجربه است. یعنی علم پزشکی علم تجربی هست که انسان توانسته است که این را درک بکند که این داروست و این به خاطر علاج چنین بیماری ها هست. شما وقتی که به یک طبیب یا پزشک یا دکتر مراجعه میکنید، او دکتر بر شما چیست؟ نسخه میدهد. در نسخه مثلا اول شما پرسان میکند شما چی بیماری دارین؟ فلان و فلان فلان. یا تشخیص میکند بیماری شما را بعد از تست. شما تست بکنین، تست خون یا دیگه. بعد از او باز بیماری شما تشخیص شد، در نسخه باز نشته میکند که فلان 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 دوا را شما بگیرید. این دوای مثلا ضد میکروب است، این دوای تقویه است، این ویتامین هست، این فلان است، این فلان فلان. این دکتر و پزشک چرا این دوا را نشته کرد؟ به خاطر از اینکه میداند این دوا به خاطر این بیماری هست، علاج این بیماری هست. مثلا یک دوای مشهوری که کل ما شما را مشناسیم، یک چیز به نام پانادول میگوید یا امول میگوید یا پرستامول میگوید. این دواهای چیز؟ دواهای ضد درد است یا ضد حرارت یا تب هست. کسی که درد داشته باشد، جان دردی یا سردردی، از می دارو استفاده میکند. یک تجربه شد، این بیماری این علاج شد. این انسان به چه اساس فهمیده است؟ به اساس علم. به اساس چی؟ به اساس تجربه. علم و تجربه. خدا بر انسان علم داد، خدا بر انسان این تجربه را داد که باید این کار چنین انجام بدهد. و یا مثلا در بعد انجینری اگر ما میبینیم، در بعد انجینری انسان چقدر پیشرفت کرده است. یک تعمیر میسازد، یک بلند منزل میسازد.
این بلند منزل چگونه تهدابش رو میگذارن، چند متر باشد، چگونه باشد، چقدر در اونجا مثلا آهن از او استفاده شد، سمت استفاده شد، سنگ استفاده شد و دیگر وسایل چی؟ وسایل معماری یا وسایل ساختمانی. یک علم تجربی شد، یعنی علم نظری نیست، علم تجربی شده. تجربه میگوید که باید به خاطر 10 منزل یک تعمیر چقدر سمت استفاده شد و چقدر آهن استفاده شد و دیگر وسایل چی؟ وسایل ساختمانی. این چیز در علم پزشکی است و یا در بخش زراعت. اگر شما ببینید زراعت هم یک علم تجربی هست. در بخش زراعت یا کشاورزی یا زراعت هم یک علم تجربی هست. در این زمین کدام چیزها خوب کشت می شود که خوب بروید و خوب نتیجه را به دست بیاریم. در این سرزمین این چیزها کشت نمی شود. این به آب و هوا تعلق دارد. هم نوعیت زمین و هم آب و هوا به خاطر کشت بعضی میوه ها یا دانه ها مناسب است و بعضی مناسب نیست. مثلا شما ببینید در بعضی منطقه‌ای که سردسیر است، در اونجا بعضی چیزا نمی روید، کشت نمی شود. او باید در منطقه گرمسیر باشد. همچنان میوه ها و دانه هایی که در سرزمین های گرمسیر است، او در سردسیر نمی روید، کشت نمی شود. پس این تجربه شد. این علم تجربی به اساس رشد عقلی انسان ها چی است؟ به او بستگی دارد. به رشد عقلی ما انسان ها و ما بشر تعلق دارد. هر قدر انسان در همین بعد تجربهش بیشتر شد، به همون اندازه این علم ترقی میکند. این علم چی میکند؟ ترقی میکند. پس اصل این علم و این تجربه برای انسان کی میدهد؟ خداوند متعال میدهد. انسان باید از همین عقل خود استفاده بکند در تمام ابعاد زندگی، خصوصا در بخش های علمی. در بخش علمی انسان باید بکوشد و به رشد عقلی خود باید بپردازد تا به چیزهای جدید دسترسی پیدا بکند، تا بتواند حقیقت جهان را بشناسد، تا بتواند خدمت به بشر بکند. خدمت کردن به بشر هم به رشد عقلی انسان ها چی میکنه؟ تعلق دارد. پس دوستان عزیز، مقدمتاً بعضی مسائل بود که خدمت شما عرض کردیم که ما انسان ها باید خداوند متعال بشناسیم، خالق جهان را بشناسیم و عقل خود به کار باندازیم تا توانسته باشیم که در تمام ابعاد زندگی و در تمام مسائل دینی ما چی بکنیم؟ پیشرفت بکنیم، ترقی بکنیم و مصدر خدمت دین و زندگی و بشریت شویم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.